روزی مردی آتش نشان به خدا ایمان داشت و همکارانش او رو مسخره می‌کردند. شبی خبر رسید که خانه‌ای دچار آتش سوزی شده است. آنها به محل حادثه رفتند و دیدند دختر کوچولویی هنوز درون خانه گرفتار است. آن مرد که همیشه به خدا توکل می‌کرد، تبرش را برداشت و با بسم الله وارد خانه شد. همکارانش فریاد زدند نرو، با این آتش فروزان خدا هم نمی‌تواند کمکت کند. اما او به دل آتش زد، در را شکست و دختر کوچولو را نجات داد. وقتی برای آخرین بار برگشت و مطمئن شود کسی جا نمانده، ناگهان چشمش به قرآنی روی میز نیم سوخته افتاد. با نگرانی به سمتش رفت و آن را از سوختن نجات دهد. همان لحظه کپسول گاز ترکید و انفجار بزرگی خانه را لرزاند. همکارانش با گریه فریاد زدند او حتما مرده است، دیگر نمیتوانیم پیدایش کنیم. اما دقایقی بعد او چشمانش را باز کرد. با شگفتی دید همان قرآن بالای سرش روی میز سالم مانده و آتش به آن قسمت نرسیده است. مرد قرآن را بوسید و با دل آرام از خانه بیرون آمد. همکارانش با تعجب پرسیدند چطور زنده ماندی؟ او فقط یک جمله گفت: قرآن هیچ وقت نمیسوزد. از آن روز به بعد او در هر مأموریت قرآن را با خود همراه می‌برد.